Nasıl söyle? ما پشمان ما میگه خبر بریم نه مسئله تو چی؟ نه دست در کتاب را نه خمیش نه نه ولش کن زون خود مگه الان تو دوباره با این حسو صحبت کنم راضیش نیکنی وای نسیو هم داینت باید سلام شو nasıl söyle Bu tarafı tübüyoruz. ما بتقولش كم ولا Bu tarafı tübüyoruz. انا Daha tuttu şöyle der çıkıp peşmişmiş. Çiz kardeşmişler ya. سیکنی هاتو دای سلامتی شو Daha tepsi bu teyini ben دادی کی بینیمی ما مشغولیم او بالی روی Bugün ben de böyle çıkmıştım. ما هم میتونه سعدی یه تبرایی که مکبران ایخام نعمتی مخالفتی چه و سعدو خرچ بیره بید نیسته سالمه چه رشی نیسته و برمین و نسو میگون چه آنسکین نیسته کامل هیچی کنیم بیده یکی شیرینی دورین انیش مرسی زنزن خواه مبارک بود نور خدا سیادی همت این فتونه این فتنای این نه نعمتی که میدونی خواهی ده سعدو باید بحثی چرده نعمتی هم ده Tatilde düşer çıkarttı yaş gofti. و از گفت تازه نه و بیده قرچ باید الان تازه یه مثل اصلا میشه مرد خون جون بخوای میخوام زنده مدام برو اصلا اونجا کی گومی میخوام چی Be bakalım ne be bakalım. خورده بای بس یه گنده داتی نارده باشن من بیار سلام می من تابلتش میگم سه دیش بخواه میخواه خان سکنه سعی رو میشه خیلی سکنی دوسته شاخ تو یک ایبرین خطی ایدوزین یک کاری خسرانه کنینو نه کسی نخبری کنین نه هم کار داریم حده ما ایره اصلا هیچ کاری چیز کاری یه وای شیرینی این Şuraya خیلی بیشتر هر ذره شیرینی بشه اما حاضرین یکی نه حاضرین خود برسیم یوین فهمه که انو دای دوی تو بیان دونو دای دونه نسیم گیریم تکسو معامله خلقانی سو چون با خلقای اگر توی فروش نیست معامله زندگی یه عمری خواب با زندگی که هم یه اشای رسیم زین در ایوی این نعمتی بوده نرازی اشای چی زنی منی من یه خبر نکنینو اصلا نقشه چشتو چیه چی کار داده است تو چی کاری چی شای کنی ده خوش خاصی ما نوی رو در اون شاخه چکنین خیلی گونسه زاف شد گونسه خوش خواستم خیلی نیست خوش خواستم خواهد در زنجی پیامی اوبالی ایوالی پشام الچی یه مردم بالا دومین یه شیرینجی رو دست یه من یه همون خاصی گویی
اینجا اصلا وشی بره نه انی خانی نکنی چه متون راه نوابون وایشا گفتین شاسی من نگفتین اون در راستین شام بگوی من مثل شما خزینم تخنه نراه هر دشی می ایگم به همیز وقت خزینم نراهتم ویشا گفتن ایستون مده خب ما خواهم تایتونو دوی تو ما جافترم بگی دای همسن برنامه بیان که بیلی یه دوارمه تا کرمی یه کردوارمه یه دوار کرمی اگر این خسی من بگی نه همه مخوانم مخالف نبی میوان دای مالش بود ما تبیون اصلا ستمی گفتی این خیلی هردش نویلتنه از کارت بیچه تو زیتر بشنه فیاتی خدای تا هم نادونی هم بگه یه کرد دومته یعنی ها کرد جبوته چی خواهی اصلا زنشی چی نشدی اما حق بپن دوید بیدم های زنجی بزیدی تا ما تنتره با قده کورای دواره جمع بگدمه یعنی محمود شمی تیمو بخده ما ای محمود و نصری و می ما ایلی بجم ای خانوالی تا هم ایسا هم یایی که پسی من نگیدی نه نش ندان و دونا هم رسیستنی مو جایینی نان را اتون ایگو مشادونی عدو دستی من نگین هم تاوشو بگیدیمی این نت سسته رای مامه خبر تو چیری ارد تو خار رازی تو اصای مامه سه تو بزنی اشایون هاسی روزه همه حرف صاف تو سنه تو خانی خواهی خیلی سکنی سرزیدن تا ایتوری من فرقی کنی فرق میکنی چه فرق فرقی کنی ایسا سایه داستی نکش کلوچه لاتو بخی زن سونی زن نه به ما سینمو گشتیم ما فقط مالیت جفته نه من خواهد جفتره مدینه و کبرا جفتره این جفتره تو کنداری الان شما برین تا جفتره تو زن شکره نسو بی خزا شا وقتی اسی تا کبرا نشنفتی میشه به کبرا بگی ای خاما نی خاما چه سی خوابیا کبرا خواهی درسی خونه صد یه دا 5 ساعت درس داره بخونه محمود هم گفتی نه آدونه سوال داری مامه که بودو برکه مادر بزرگ منه اصلا زنچه محمودم خبری کنیم از کارم مخشه هم محمود هم برشو مدرسه و هیارشو همون سیگی سیده و من نوردین هیا وقتی ایلاتی کنه همه نسوی ناراحت نجرانی و بیاره عیشا راستی بو محمود کار ناره خدا رازیش بود تو دستی مانی ما گویش های کاری نه خدا رازیش بود دای حالا دفعه نرسم مغازی از دفعه خود دیگه سر برا تاپ لما یه نجی خود والا هر کسی گرن نه چه بخوام بگم شانگای خطو برینه دوتینون اصلا جای مخالفی نسیم همس نمتی با هم مخالفون با مخالف وقتی که من خبر نارم یه هواشی میون تیمو همس تو موافق ما خنا میبر داریم بودیم میش ما میشون نشکنیم نشونه شدن اینطوریه؟ تصویریه این یا سخت و بیا یه شیدی و داریم نشونه شدن من کسی نشکنیم تاخنگاری والا هر رازی توری چیدیم شنو خدا رازیش بود نه مسئله راضی و ناراضی نیست مسئله کارتونه این مثلا صدادی کارت رنگ نیست و صدادی من کارت نیست و اگه چی سن نورو با نعمتی مشورت کنیم نه اینو خبر دارم بشی خطاتی شیرینی ادون نیرو ما با نعمتی مشورت نعمتی قبول نشه دیگه من دیلم بهش کار میخواد خب وقتی نعمتی قبول نشه ایشان مشتی اوسی اگه اصلا میرم یه زاکی هیچ زفن ندر زگی خامنه آمد یوی تو نکاد آمد هم در ترسه خونه رسون چکنم دای داری اون نمتی دای هم بگه دواره جوش آستان تاکیه چه آستان این ما یه هون میگوی که بگوین دای تو ها بگه هنه بمونی هم ای دوارمه چون بگون ها ما یه چی بود نمتی ناراضی نبود دسته بود راضی هر کاری بود خدا راضیش بود اما چه به اون نگران دست نبود نه بویی که ببره دور تا تا بسو تمام بو خوابای زندگی کنه ما خب همون تاته به همون سی بهتره هزار سال چبو هزار سال چبویه همون تاته خیلی بعض من نسید اینه که من گوش ای وقتی بگویی که چی بگویی و بگویی اگر چه 10 سال هم پایم دیگه تاته خیلی به صرفه سلامو واسانه که منی کنم واسان کسی میگه البته این 10 سال نمیگه ما 30 سال هم بیچه زنیسیم 30 وش که و فاطمه ما کشیلی تره از راست با فاطمه کشی تایی چلا چرا تا 10 سال هم رفت چیش نیست
ما دیگه الان بخوایم تا 5 سال دیگه چی بخوایم بینشینه ما از تیشن هی ریم و هی بشه مدرسه یوری که الان کلاس داره تا دیگه شده دیگه برسی دانشگاه این 7 سال گفتم خدا همه دوای دقایق کوی رفتن که دانشگاه هر توش نرفته بون یخواد دوار یه چیز زندگی بفهمه درس یاد کنیم کبرا پتی گوچه زخمونه بینیم که اصلا تقیی اقا اومه سی تو تیخه با یه غاز زندگی کنی خب نه نظری ما هم مهم هست اما به هم بگه تاونه نظر تتسن هستی بگو آجا نظر بوی بقول مخالفه ده مخالفه دو مخالفه من اصلا نظرم بقول مهم نیست مخالفه خیلی وای وای دو ای دوره نت تنایی نه تنایی ده هیچ من داشت دوی بوای نیست ده مثل این که بوی چه سال نما بوی دوی که سن چه ناراحته مثل این که دو جومو کر جومو چه سر رفتنی خواهر دیو ارنتی داغه این خدا ای دورهش خرابه ساعت همه ایال جواد میتی داغ بسته این همه چنین یخطوی نما باوتا ناراحت مکتا باونه یا ایره شرازی نو بو جامنو نما ما ویدی چی گم هم خمی ناسی روی ایزنه ما نه پاتق جافتری نه حدش هستی واضح اطلاع هستی دیگه اونی خوش نعمتی ناراضی ما هیچ کم بودی بونی خواهش نعمتی ناراضی از کار جوی خشه از کار تاثیر شه حالوشه ازدواج شدن که امر مقدسی این کاملا دونی اگر چه مثلا ما بخوام دیوم راضی بود نعمتی ناراضی بوده یا یه ایده ناراضی باشه بوده هدیه چه میواشتن صبح و مشکلی شد همون برتش هم دوید اینه بعد طرف راضی بوده که هم خدا خشش بیا هم طرف خشش بیا اون رو شاید گوه ناراضی ما تازه ما که اولا نعمتی راضی نبود ما راضی نبود شم بوده که الان تا 5 سال هم بودشی هم نارم ایش هم شاب بریم تخت و فیچل کنه بکنیم بازم مشورت کنه بکنیم با همون تحصیل کنیم و سلادی کنیم خواب نه پس کار موچیم ما همه اگه چی بکنیم تمام بود بیایی یه بهمی توش سبینی رده شوی باقی ماها دیور دامت اصلا جا پوشو چون نعمتی غیشی اون رو ناراحت بوده یه ایده او ها ناراحت بوده اینا اگه چیزی یه جشن ایده چیزی خون بیده کار خدا خواهد جشن هم میخواب یه قابل ما بگو دیور بمه تو ماما میمونی اجه پنزی تیتسنه والا اینو بیدی خب پس من جا پوشو چون غیشی نه بج او ایدی اصلا شینه موریسی نه میمونی فرق کنی تا ما سر با تا رنگ که اوایور میمونی جو بده تاجور نزد کبیر مرز سفر الان خبر داری سلام مستقره بسیزان خبر داری دای ما روزان و دیزان سپران و دای یه اصلا خوشم مزبوطن مزمون متوازمات سفر بسیزان راضی نبود مشتاق از دای کنه ما روزان با نیسته راضی نیود هر راضی بجا و داشت ایده چی مگو تا زمانی که بسیزان و سفر راضی نبود بخیال چه مستری دای همو سفر همه هون دای دونه رمضان کن به یسا چمی اولی ایال خون بو سفر به یسا چون که هم نوتاش کن حتی صبح یه خیلی بشینی و سفر نبود منزل اساسی ما بسیزان سفر روات داده دوام ای بسی هم بیایی به خدا غیر هم بسیزان سفر باد والله 2 سال با محمود بیایی حرفتون هم محمود بزنی به هر حال هرچی بود نکن واقعی محمود بیایی و بابا و ننشم بیایی سیده و تاتیهش هم او رو بیاری آخه ده باننش هم با راضی بون به اون شده نه الا بتسین هم طبعا هم بسین چه اکل دان همی هوایی ما مردونه صحبت داریم بالاخره ما جو دارم دی دارم موع همونطور که من انتظار دارم هم جو دی داره هم انتظار داره تانه نباوات اولی تاتیه کن بگم همونه یه رمضانی نشیره نه یه نشوره و شهره چه بالاخره صحبت بکنیم نه راضی تو ولاد
مخچه الان ده هیچ حرفی ناموسی گفتن چه بگم چون که هیچ کاره میگاره همینطوری انگار هیچ کاره هیچ کاره هیچ کاره دایم یه تازه اومده کرما هستو ایلی ها هستو دایم اون مسئله القدیمی ما چی گیرن دیگه دوری دوره و دست بیارین و دوش رضا کنید سایت آتش دورین الان نه هادوی چی حاضره نه تاته چی حاضره ایسا بیه نه دوری چیزی خبر داره به اون جفشه بزوره عباس به اون دورم جفشه بزوره سجادیت کنی ای اون رضای خدا رضاش بونه رضای ما هم رضای ما بگون نکا چی تا اشاء تا حد نبمی شوی وجیرو صبح اجرمی بخوام بیایم ده بارت میگن یک کر دوید موسای میناسای پاس نه دوید کر محسای میناسای پاس یکتن اویدینه میشه خدا راضیم اما سپر دیدم میخواه که من هونه رمضان و یه سر سپر و یه سر خدای داده فی اون داشتن مورزا زنج اجدین بیا از یه دو تعلیم میگید و جوس میکنه تا تعلیم کنسیم و هم نبیکاری یا نیایش هم به چه فرد بکنیم دای همه میگید این وایده به او مورزایی که خلاصون یه چیشی من راضی دارم شونه رمضان جپوش و کپیدوش سر یه ساسا غذا بخره من یه دیوان هم سوی بخره چون چه هرچی با میخط واسطه خطونی انده هر تشی بود تش بو خشه تش خوامی خشه اینه خطو فرشه بکنی ما همه چه اینجا هم معمول به همی تشی می خانواده ایم هم باقیده ایاجم هم جفته ما چندین عروسی دیرم انجام دان سی رضای خدا انجام دان عروسی ده با خدای دیگه خود مگینه بیرون تا هر بهش بیای گینه بیرون تا از یه صبح پشتم بوه بیرون بدیم من دوری که بخوام ایستادم نام من دوری اگر بخوام بشی بخاطر رضای خدا ایخوام بنشی تا بوش دویش ننش بواش این اطرافش راضی نبود میشه کسی نمیشه خدا نفسی یه مشکلی به خدا چه مستری همی که نسلی رو میخوام سن تانه بیان به همه امر ازدواج یه امر یه چیز امر خیره باید همه طوری خیر بوده نه که یکی راضی باشی راضی نبود شما تا سدینه بیرون فرمون بوری تا بخوام نعمتی ناراحت بود دور شنیست دور خمزنم نه کار راضی نیست نعمتی ناراحت بود ما چند تانه دیدم به این روز چیه نه چند تانه دیدم چه خیشی باندی چی نه بجرامتی چی و نه بجرامتی چی و همون خیشی باندی ورشی چه شوش بدبختی چی چه بخون به چشم خون دیدم اما به دور هر کری هر دور همون ساعتی معمولی اقوی هر زاش دیگهش خواسته بود که رضای خدا خان باید زندگی کنه نگذرون بکنه به بیخست اما دیدم نکادای سپر نراحت بود بس زان نراحت بس زان خوبه خدایی دواری لسیدا همش ایای لسیدا خوبه اما تا سیدا به هیچ کنی نیخواد هر چی رو اگه کرچی دوچی نخواهی ایده وشو به ماری چش باید هم دیده خدایا شو یه در پا و حق یکی نزدی اما باقی دیونه مرتضا ایزدیده میشم بای بسته یا میده خدا هم بیتا خدا خواست بسین هم معمول بیا تبره بوت هم و تنکرت بوه هواش بگو همه میرت هم بگو بکای بکردون بگو خدا هم باید همین خود بوت هیچ زمان نارا امن هیچ که جای بوت میذاره آزی نه هنی بیت خود جمع خوشه برا بات تو جمع می‌کنم تو الان هدا بچه‌ای که باید هدا کار کنی زندگی خرد داره مشکلات سوئی قوایی وضعی نه خرد المسلس باید در تو واس کنی باید الان شا آقا دور ما بگو زیاد توقعی نارم الان دوره کلن آقا اشی آقا تو دوری بخور آقا ماشی دوری آقا چندی دوری دوری که ماشی دوری که چرا ماشی این نیست چه بگو آقا بیای زن بس زنی سم راحته خیلی راحته بگی فکر پس زندگی تا بکن تو تا این در تا این ماشی تا این خلا بتسي اصلا كنا وقت الزنج بخيت طلعتهم بالزن ما توشمان ما میخوایم از این برمی نه مسئله توشمان نیست اصلا تبعت اتصافا ساده اصلا نبا هلا هل باید تزيني هیچ آخر کاتم بکنی لازم دیگه الان 4-5 سال دم اومد گذشت ایشال تا یه دونه خوشین آقا خوشین باید ازدواج کنیم آقا چی مر کاسه حسو برن
در تو خود دوری سادی ایسته به کاسان زمان پری بکنم بگه خود دنیسته چی داشت باز زمانی ما فرق چه؟ دای اون زمان متا زمانی که روسی شدم اصلا نونستم یه نیش نتام که من نیش نت الان فرق که زمانش نه خری چری هیچ نه خبر نداشتم سمید و على خلصت اگه طلاق اگه سفر بابا خستان خیلی بای جیده بیدم اومد تا یک چی گاده می تیمونمون دیو میگه خان سوپر نونی سینی داتی چیه که بود داتی جنخت يتسبك الروح هذا قسم هذا نيجي يتسبك قاعد الروح كبوز نيجي سبك روح خط جملي إيه صداي نقو دورة تا إيه دورة آسمون زمین فکر کردن زندگی ساختن خم دست خشونه هر چه خوش فکر داشته بود بخواد زندگی کنه زندگی کنه هر چه هم این دنیا نپید داشته بود وقتی فکرش نرسه یکی زانی رسه این هلا بسه باید خود دونسته بود تو زندگی کنه آدم نمیخواد دعوت سند زندگی ما الان چند تا این بیرون خیال سری که از اون آهیو سری که از اون اینجا زنزلی الان میگه زنزلی دای آمد دای مگه ریبو صاف دتا جو زندگی وصل نيري زنزانية بعد خالص بجد بدي سي عباس عباس هيس يمت يتن زون دار السلم فوضى الناس لنا تصير هي های زران تیبون من همین سی زرنگی شو میگم هر چی این سیرت های زرنگ تریبون هی مشکلات زندگی هی بیشتری کنه هی فشار بیشتری آن زندگی اوسی ما صاحب نیست نرسیم یه نون خالی و جید مبلوم خرید نبیار میخرد الان دتا قارد اخصاص صرفه بسر راضی نیبویه دای با خدای که من سری وزونی سبی بسه که دای صاحب زیگی دای بر بای جیگه ستو برا بای جیگه تشه نهوی تشه هرچدین تونی نهوی چای زین چای گره زین یه سنینی چای زین تا گره این حال من تربه ایبو نکو ایرانی چنجار و جسمای ایتین باشی خرده اون رو اجاره اومد زیر غیر گوشت بیوری و برنز بیوری و تریشین بیوری و نونم کباب زدا و کوتا زدا این طور حالا ما اوس آرزو برکو خالی نداشتیم الان برنز گوش ما اینی متاش باید و منت بیاری شو تا سر سفره غذا بخریم تچه بگه ریسی شو مشکل این مشکلیه که فهمه درستی بود امید خدا والا ترس تمیل تو والا 10 سال پیش که بیا ترس ما همیه حسو ترس همه می 10 سال پیش ما با موقع ازدواج کردم هی قول اون روز رسیدم و صبح رسیدم و اون سال خوب بود سال ده خوب بود سال ده خوب تا حالا یه بعض اوضاع ما زندگی میگه بیا هر چی شوی حالا خدا هم رش به هم زیاد سر از اون میکنه اگر که بخواه سر از اون کنه این باید زندگی بپاشه چون یه طوری او بی اصلا این خواهی یه نبسونی اون رو خواهی نبسونی این خوبه تا صبحی نبسون حالا اون رو خواهی صبحی تا برابر رو بسر اصلا نیبو بسونی دوشی که ما خوشیم که یه تا بوز خوره رو با بسونی که خواهم 5 تا نه 10 تا بوز بسونی این قیمت تا بوز دونه 14 میلیون دوشی شده شده با اون رو تا 15 میلیون دوش اون رو 1 میلیون مثل باز خواهی شهر سالا فچرشی کنیم هم دفتر حسو هم عاقل حسو نالون حسو من میگم جفتر حسو باید نشستی در ما همه چه خشی که تون داتا نومه که دعوتی کنه بوره جوا اصلا بجی چه تیس نیمیش اسم سلام کنه شایی من خشی تعطان ایتن اسبانی ایو بوی اینیو بوی هلا تو فیلم بیشتر ما هم سرد مو بیرس دوره بتو تشریف روشن کنید تشریف همی تون داد خدا تو داره تشریف بطر روشنی خواهی ما خیلی یه وقت زمشه نه وقتش میشه میشه چیگی ها چی بشی کنید حالا مشورت داریم با جوال مشورت کنیم و چی پای خواهی مشورت کنیم هم خبر شدیم بایتی بیتون والا دیگه یه تهمیت چی
جفتك بود تو جفتر خیلی مخالفه ما هم بود وری باوی دوار باوی کارالش مخالف اعلام تا هر دیگه مخاطب ولوسی بخزه اصلا بتاخم برام جایی خبره کو واسه تا تا ناراحتی بود از هم جفتر حسو هم معمول بیایید ها تای ما هم بتسیال بیام بخزه من این خان سکنه تا نباشی از تو خوب بشی دو خوب بشی نه دست در کتاب برید بشه معمودم بیای خام میگی نه دست در کتاب برید دور بشی بری دور خوی بیو نه دست در کتاب حالا برید شاتو تمک کفات شو چه خردی برشو میره من واقعا نشدیم آره برنامه‌ریزی الان شو می‌خری سواره برنامه‌ریزی کنی ده همه نصر تو ناراحتی بود نصر های خود بیرون نیگه خدا هم بیرون بعدش کاملا درسته 3 سالی دوله بری آقای مدرسه هم که تاهاش ایتران با درس بخونه همونه بی قضا تازه اومدی او رو به اون ناراحتی این هم به ما ناراحتی نه ماره یا خدا شامل من دست افطار سیاه بیانتی نه گوش نشونه بشید نه به نفس میگه ناراحت نه دست اون ناراحت خنده طوری نیست همین ناراحتی هم یه روز فیشتونو بکنیم کاما فیشتونو بکنیم یهو ماما یهو روسی کنیم بریم هر فیشت شب کنید تا تا جفتر بیا بشینه صحبت بکنه نمیه سی ماملی سب بچه چی بگو همین روسی کنیم برده اگر نمالی زمینی که بخوای ماملی کنی نمالی مرسند بخری تا ده بیای سده بیای ده بیای پردی تا جوای بشنفه نیاری بشنفه همون معمول چه تیمون تناتر مول خوش بیای بنهی گت سیی معمول خواهی اگه قرار دوان درس بخونن هلا فهم الان باید جلسه خبر داشتید الان خبر تازه میفهمم روز پریزا یا میگه ایشا خبر داشتیم سیم نگفتیم 10 تا هم در صبح یا یه حرف لب میزنه در صورتی ما اصلا خبر هیچی ندارم نه هیچی نبود نه هیچی ما اما جمع بتو ما چه مدام ما بتیش نه دوباره 5 سال دوباره نه وقت تو نمی‌شی مش نمی‌شی در سایدش اهم شی سوالی ولی شاید بشینید یا افطار که بخیر جری اون سر جوش بزنم مثلا والا اصلا اصلا نسی خاصی گلی نسی لگان چی تندی بریسی نه داتا شکل دوی میگه الان اخ مار رو چی همون شیرینی تو هم بخیر افطار همون شیرینی خطور شو بخیر ما چاتی نمی بشو پاس ایشالا که افطار دا کار نفتیم کلی خون سردمه یه بیا ها دیگه اگه بگید نفتیم خوری سردمه رای ببری ببره ها خوی ما یاد تشکر افطار راست بوم بابا عباس که بگی آزی عباس بیا داشتم بری گوشی بخوی خاموشم
گوشیم نداره میرو گوشی تعمه جیریا بدیم اسم دیس بچه دست مدینه دست جایم نمی خریده کبرا تمام موجبه تا زبیان چه درگوی چباب کنید دونه چباب یکی بکشیم که بخون چیزا برنزینه بیادا اینه همین سیمانه ها ادو بجوش دو سیمان خواهمی سیادو پوستاشه پیازی پاکی منه آفر من تا برای خیلی اولی بزنی آقایی سفیده چباب ایدان چباب کنیم یکی بیا بکشیم باز بازار برنزی سی افتار دیگه سی افتار دیگه خود دیگه خیش مطوری ها تا خط دیدیم هم با چاپلا نه کوچه بیشتر بیشتر فاش میکنسی هم یه خود جنوبی نامه تا اینو باز کوچه با بکنیم در جنوبی مدینه گوشت بیاوه خیلی رو برین او لیمو پیاز بری خود راسه کمانچی ندون یا باید 5 کیلو سایه باشید دوار آوی دای تام برام باید بودن بیا بوش ما او لیمو و پیاز و فلفل دو جمچی یا اصلا خود زرتیشه نما این تا خود خودش چباب کنی هم نتسان چباب کنیم تیلم بکش این تیجم بعدم پایی بکنه نپایی خیام اینه نکنه Sayın kilofta çerdaşları mı? تمام برای پشته می باید بیارم Kilofta. Hadi hadi kral. Bir tane böyle. ها زورش که زور دستش که زور دستش آب خود چباب بودیم زور دستش که دست زور که زیر مسئله ها دونو اینه به خیر یه چین شک بریسته حالا ما خوریم چند تا بازی کاشخه و مشتو دوست سی لیوانموز اینه نهاوتا هر چی فری با خود 5 تا بنگیریم از شاید نه وایلا و دونشان زیاده روین کشت پجافه منی نه نه خمود دست جفوه توی مکنی زینه هم را خیلی آسه خیلی یا شعوری میشه دایت خامس مجا ایگه مدیرزونی مرده ناری سل نارنزی نازش نارنزی نازوی نارنزی اما زنی زنگی که این فرهایی ما نازوی نارنزیه ما بخرا ارئی یحم کمی درای میرا پیاز خودی نکنی ما میریم یه این خیلی کنه پشت یارم بیا آه جای پشت می وایدار رنگارم شو باشه من Azam sen döştü kavra çağırdı. زنه خبره کوه اقامه هی من نداریم بیا بقید جان سید ندیم زنجی لکر روی اصلا باد بیام اونا تنی تری بید در دیدم آزوز بدم من نمافیا بوشیم چه Hadi. Azam اینه کوره نه
زیر پوتا چون رده ناره نبا من تو میگی شو پاشم دیو من بخدا من خام شو پاشم خدای نمود چیش که ناده کار تریدی نه کار ماشی در زره آه نه ایه بود چه زاویه چیش که نامش یه دونه من زغلی من اون نقطه شد چرد های آزاد ریمیه یا ریمیه یا دست اونم خون داییم آرتوتسنه کارجریه سیوه جیر تویایه همه چی خم قیامت توبیه ده همه چی همینجور رو بی اصلا کسی راستی رن روزی چندی داریم چه رن کاری کنیم خدا بود پیشم نه والا بس هم یه خرد خراب شد خردی تین آمرشی درام کار نیست ده پیش کارجری هم هیلی و او ساوکار هم و فچرتونه خر تو خطونه و ساوکاره هم یه روبینی یا می روز زیرا یه روبینی مثلا هر روز یه طوریه یه رو کارجریه یه رو بنویه یه رو خیلی خراب پیشم ها ازیتی بود من ازیت چند داره پدت سکنیم ده زنده ای باید بچرخیم باش ساعت سندی روین سر کار ساعت سندی یعنی ما 7-8 یرن تا سا ها نه ندار خیلی سخته خراب پیشم بچه که گاهی او زمونه خریم نسل می زیاد بی نه خرد زیاد بی دونی چطوری بی اوس مردم کدن وای جو چی های من تا بوزای جو مرد شو پاس اوسو دونی چی بی اوسو غیر هرچه 10 تا بوز داشت در چه بای بودش بگیرم بای بوزای بی تا اوسو چرشه بفروخت دلار سنجی دلار 20 من جاندن اوسو گوشه چرشه چشکشه اینا قاطق بیدن که همون نونه پوتن بای همون دو و بای همون اوس زمین ساله بی مردم لذتی بردن چنان یک اوسو ده کار هم چه بی ده زمینستون که هر کو بیکار آو باید اینه برد بزن جیتا اون شد سایله من ندود بسم نه اصلا دست من اصلا اینه ویر رو ما یک خوشتیرم شد بردم من به نکرشم اون شد یا پانی چی نیرو؟ از یه چیزی مثل نفتی چنه بس شدیم بچو امورای بچو بچو امور بشتام سر بچو آرش امور بشی تا امور بسر امور بشی نه نیرم براومون نرا بشی دوار بشی
نخبوی شو تا خاموشی ها پاشش نه دا هی بداشون اونا این که رو اونا نه خود کتاب نوشته شد درد ده نه به تمام بیارم نه درد دا نه نه درد ده اوه نه این داشت گل بود اون یه رومان دای همیشه خود شد کردم یه پشتهش بردم اوستی اینه شده نه ترستم بودم دشتم شدم işte بیام قرار دای ما اوستی ریم همه آوردیم او پشتی آوردیم زندگی تایید خوری کردیم آن رو الحمدلله مردم شیره اوی نهاده ین گازال جرنیده ین و زنه لنا شد زنه لونه چه زندگی ما شد ستو بیه دای ما تایید خوری سختی نیله تایید خوری کوریله جپو کردیم زن دادیم ایسا زنه ایگه پشا بیدیم ایگه هر سی ایمان بیدیم ارمای بسیار بگم گای ایسینی ایگی نه ارزانه شده ایگه هر سی مو زنه من زن زدیده تخیل من جپو تو کردم کن نونم سندی بسیار ها چشینم سندی رفتم ایشم پور رفتم کیمه این همه پور آین همه پور بس شعره کردم تا ایشان جپو کردم اون رو گوش حرف من نیزریم گوش حرف زنه دیجریم خب بسکنم تا تاری گویم بکنم ارتی بخوای صبح هم زن برسونی با دویت مثل رفتار بکنی نیو مادر هرچی نه ما دوونه خیلی خیلی ها خوی کی نخی خان هرچی بود دویش خواه آوی بیدش نیجره نه دا زنه بیزی دا زنه دیگه نکن پا دویت هیچی کنی پا دویت هیچی کنی دویت بروانی بروت نه پا دویش هیچی تو میگه راستی میزنم راستی سرش آن نمیخواه ها بیاش ای دا ای زن عجل بود زن هم نبود زندگی هم نیست دای گستری که بی سر انزام نبادا زن زشت بدندام نبادا زن سهر مریض خر درکون نصیب هیچ مسلمان هم نبادا سه شانس داری که زن خوب جیرش بیایی یعنی قدیم یه حدیثه لی گفته یعنی که زن سنو زن دوری سنو یه زن تر یه خرتر یه آدمتر تا بینه سه اقبال داری آدمترش او سو یه زنی یه زنجلی یه انجلی دونی معنی سنه؟ زن خدا یه زن تمامی که اصلا خوی دونی که سه کاری نبکنی سه حرفی نبزنی سه تو ولی سه هون نبا روی میزنجلی درست سه تو ولی سه تو بشینه سه تو میمونه رواز بده زنجل هم چه زنجل زن و زنجل انجل زنجل هم نیمه رای خوابش بگی ای کاره که ای کاره که ای کاره که زن بر ها یه خواهی انجل ها یعنی چه دی خواهی بگی هی وری و محلی هی موری و محلی هی وری و محلی یه ها انجل اینه نه این هم ده مونده شمس تایده یه زن خود تفاین زن ناو مونده شمس تایده تا منه تایده چی خوبه چه زن بجیرش بیا تایده چه یه طوری انجل بجیرش بیا در جفان دای دست سر سبی سر قدیمی ای بی دو استون چیو بی او کونه بینی اون چمره بینی نور بو درست ای بسیم بوری همون چمری سرای بشیم اون سرای سر داشت ای بسیم ها میده سر داشت درست باز اسی رفتیم بسیم کوه ریج کوه بوری بوده درست ای زلق زباری لی که مست تبیرن مست ای همسند تبیرن ده یومن از یه توشه تیلونی ارزاشتن یومن زری زیره زری چتیره زری چتیره زن تا در رو و سو ای چتیریت زری ای بس ندار ما یه خار بی ایتنی زینش ایری زین تا در رو رفتن تا زری سفید پر راشه رفتن بده زری چیز خوبی اوسا؟ زری نبردن ایفروتن چیلو 10 تومن چیلو 15 تومن ایفروتن اوستی ای اومدن ده اینه ها لردگون خیلی مسیستی نبی ها اوستی ها لردگونی نبی
اوست باری چردن هر کی سپش داشت هر کی کوه داشت هر کی این داشت با همه زدیان ای بردن ای رفتن سیورده ای دان سان روان ردن شو بی 10 رو ردن اومده شو تا تانیش تمام دستش خیلی هم سخت دوستم ها و خرب ردن بار بچدن و اجا ای ردن تا 10 رو ردن اومدن اوستش ای اومدن کو ای اومدن دو لردگون و لردگون یه زلقه و پای بره اخوان بدی که قافله هم دیگه قافله و استجامت کنی قافله و استجامت کنی هیدا به توازن دفاعت می‌کنی قافله که یوم کندا یوم سمایدل من همون قرار دومنی این هونه مرتضی من همون جلال اونی بی ای هیویلای همه پایه و بینده مال هم صابری ده قافله چی ما خبری چه های شور های مشتیداغ بدون قافله اومد بد سیدی چه مثل عباسه مثل آرش و مثل ای و تیخ سوا کار دوار ایومن تا وستاره کن بیش ایری ردن استقبال ها ردن و ره گایده زدن تشییع چردن تا قافله بیا ده قافله پسین چه ایومه هر چه وسیع قندیلی بیدن قندل قیدوقی گت سنینی بیدن سانری بیدن چشمشی وردن خورمای وردن ده هر کویده ها بدسایش زوقی چی ایردن ده قافله ده اونن ایاستان او بار ایاستا تا ای سمای زمستون بیومد برده دم پویز بی سمای زمستون بیومد برده واسه باز ده مرته انو همی رده همی سنه دوسه ده زمستون بیکار بیدن ده بیکار هر کوی رأی لختار ایجو هیمه رتن متسایله واسه یه حیاتی ایتسن راستی چردن واسه یه سوی ایتسنه خطی چشن ایتسنه خطی چشین ایتسنه یه 4 تا گره بند ایتسنی چردن سرشون ها ایتسنه گره چردن هاوی سرشون ها ایتسنه گره چردن چه درد کنه گوشته درست یه تنها درازاشون نیستن واسه ده تا گره ای وستن او ایتسنه من خط یه شی وستن نیدی یه شی وستن ایرو اسبوعیش چی؟ این گرمیچیش واسه بجت تو ده تایده آستان ایرو من چیستر ای گریال پاتونه نوین ایرو سه تایده هم اوری ایزس بلا گرنه بوره هد در خاص گرنه بوره توجه تیزدی هخنه ما پدی جو عرب دقات ایزدی من پاش خده هده گول خرده دیوما واسه یک گریش ایچشی با گرنه چیزی تی ایلی بیده ایستر گریده بدم ای پایل تا ایزدی تا ایزدی من گرنه چیش کی چوده بودجا خطرناک بود ها واسه ده هره گاله و شپای ایزی هرس گرنه برد باز هی صوتی ما منش همین تا ساعت 5 همه بجی بوزی کرده روزه هر چرده هونشی خوستی یه بوزی شد اینو ما الاختری زیدن دای این مسیستنی بی که مردم ایگرانی بوزی کنن و حقوقی جرن دستی جرن خدا دون چون مردم دستی نه اون خیلی قوی بینو سو پا هستنه واسه هم الاختری زیدن گرم چیشی چن الاختری زیدن بوشتی لیجی رفتن یه دونه زیدن ده واسه چی کردن اوری یکی تشیارچی خصوصی چی نبی تشیارچی و چال که چی کردن ای بستن و سایله چال این بلیالی آردیم ده ای به بلیال چطوری دار کت بدات برات تاید بلیال جات اون خال بلیش در این جزء اودار بودا خالشون میکنن چالی کردن و گرم چیشی کردن و گری زیدن و ای خردن و او خردن و الاختی ای ست بنه آیا تو چی خواستن براره ایران 10 تا مهده اوری بریدن همش باید کمه چی شدن نمسی دانه یه دانه هستی او یکی هم یک چهره کشتن و اینها نتسایده و برکو چالی زیدن تره و قره دوریجار میزه نش و لورچه زیدن بانکو همیست مهده نیاره او زیره بستن و این مهده 4 نفر ده تاوه بال 4 نفر زیر این مهده به ذهنیل هم باش و مینان سپرتین چل دیدن چه بسیار دزونی نران تا این مهده نبوره ها یه وردن تا مهده نبیوردن دای امان رضا او چمره بینیش و برش مرشه درست همو کوتایل وول اوری بریدن این قدرت اینه چی بیش از من تا ایرو اوست ای چشیدن ایومن تا ایره ها ایده بسن شوسو تا من درزیر مهریل بولدی ای بردن تا اوش توی این مهریل چینی بردن زرسقیل الان نیتر بوش ایس از ما او آدمه وشون نیست ایسو دای ایما همو فرجیله چی می اکنوم ایجری وان ایسی هم آخی دای یاد موارد قدیم
یادم او آدمل قدیم او سالل قدیم آدمل خوبو بروین پشت بکنین که بساچه و شوبو دایده هیچ و شو نیست از بیدی که من دیدم که من تازه شی چردم بی از او سیر غیر 100 تانه هست چه قوی هم نه از او سیر آدمل 100 نفر است و شو هست چیه؟ مازمون وزینشه حسین وزینش بو یه دونش دنیا اسم باشه دا ایشی نام همی فرجی کنم اداره لبینی و داره که من اوتسیله اینه مش باری لونه رمزون بیده مرم که ایومه همش زمی بیدن هونه معلوم لاشور جیلا ده زن و مرد این شخصن شو تا دم صبح یا جرافته تازیه جرافته انو ماه روزه چیو بی به همو خدا قسم امرتی لاتران اجرا دست من ایده بونج ایهونه چیش بری سینه پسشو وسط توری استاره نه این من استاره و استاره هندای چی که من ای استاره کون داین همه استاره من کون دا اومد تا کوی اندازه ایوما نه ساعت تیبی نه رادیون تیبی سر وقت سر او وقت ها به امام رضا سر او وقت او استاره او ستا هر چه بری ساده پسشون اره وقتی مرتی لا هنده نیل بیده ده سار تاش دیریستان او پا مرتی لا بای مونه جی کن نوری بر ربی لردگون نوری صدای بو اون نیای ما هم بس دم فرجی کنم به ناراحتی بوم اجریوم تا اون نیست آن رو هم دای ختونی اگه خوی نیدونه دای بجری من آن رو ده ناراحتی و بیدم بریسان زی ما درچ برو به مرد هم محمود و مزیر ور درنی آورد و واپس همش فرجی کنم ان اجر همون دبید می هم ایده دیال جوال یا لایل همین نویلم همه تموری بیدین شو یومین تیمی نشستین یا ایستان روی بیدی اومه ما تو ایمیلش کنه داهی منو بدم اومه ایمیلش کنه نام پاشتم هموری بیدی می تانک مچون یک کاری کردی ریاهی منش کنه زیر بخوریم یا نفتی کردیم بخوری یا تناتر یه چی کردیم من بس دفرجی کنم ایگون دای ورجت برای ناراحتی نجیرانی دای ورجت برای یکی نگی خامرم سیستر داشت اولی تورارم نونو برای کور تورارم من فرجی کنم تا فیش هم که فیش جسم تلاشی کنه کرد من بیشتر پیرتی کنه فیش آمن آوری کنه کرد نه ارتش بیدم نه اتا هیچ فر نیست آورم بید دالو پیمه دید شما تیتی نشست یا هم ایست هم اومه از زیرو هم یه خود هم بشیگان دایی هم نارا نو بوتا محمود بیایه به محمود بهتر گوشی جره اما به اوت راضی کن به اوت راضی بکن چه تناتا نارا نو بو همه بسید زانه همون سپر بشو هم بگو چه راضی بود اول خدا راضیش بود این دام آدم بواد نه تا تیلید همه راضی بود هم دیلانی خواه چه ذکرمی هم دورمی هم دور کرم کردور هم دیلانی خواه در دادم فی اخی مامی بس چه دم قرشون زی مدار رو موری دوباره دیون ازن زن زی جریوس ناراتو بیگ بیو تا حالا برین تیشو منی اصلا خشو گونسه نزشو تنی ما میره ناسرای تنی کنه ناسرو هم بند نیگو ناسرو نیگو چون که هر بیچ نه هم حقیقا هم دایونگو زندار و زوردار اولیش هزار چی جو بود دری بود فامیل بود خواهی احترامی هم بینی و بود دوارجا پوچه دوارجا پوچه هم ایخوا احترام بینی ده بیوی بروی ریوه ها بزنی ریوه یه بزنی تا بیان قدیم همی طور بی قدیم همی رنگ چند تا چه خدای وردن اول دو ماه ایره خواستگوری چه تا یه سال 2 سال خدا وچیل اوسی ایره ده خواستگوری چه اوست بعدا هم رفتن 5-6 تا ریش سفید ایمال یه وردن یه چاری هم ایدان و ای کرساب هونه هگی نبینی هونه تیجونی بگن شوید سنتا خان بیان هونه دیگه شوم راست کن هم او یه شوم راستی چه ای چه خدایی هم ای رفتن از دوره ها چه خدایی چردن کفا ای کور ای دواره نیخوان خدا خواست یای برستن تا اگه بو ویسا یای برین اونه هم دیگه من ریو پیله بردن تحویلی دادن پیله هم سندی بردن پیله هم یه پی خوست نبی پیله هم یه 200 منی بردن یه 200 منی بردن ایگو 50 منش به فیلونی باشیده 10 منش فیلونی باشیده 20 منش فیلونی باشیده و سین شامپیون نونو ها یه 10 من یا 20 من یه هاسی شیر بود یه هم ایدان تحویل داد
و سوتسی دانشو یه سینی و یه زومی یه دست رخت خوی اینی نهنده ایداده بعضی هاشی دان بعضی هاشن رختور نداشتن چه بدن زون بس دا بیار سر چلینه نه نه دام بجا باش نه نه خلا نه نه خمیش امام حسین نه ولش کن ولی زون خود مگه امام حسین نه زشت با نه زشت با خدا نه یک قلم اسم خدا وردم اسم خدا توبه لا اله الا الله نه بخواه یک قلم مگم خدا نهایت تگذار لا اینه بگم تا میخواه رو رمی ما ایسا چلینه میخواه رو خمی رمی ما نه بوا داو من بیا بو تا دمن پشتم کرم من بعد اسمع دست پشتنه بیدیم که دارم خواهیش بازه یوسف ای بسیم دایده بهار چی و بی تا توزی خدا بیا مرزش ای بسیم همه داشته چه و سرده و ای بسیم همه داشته که ده تا توزی شویری ستا بازه لیچم ای بکوه ای با من او تحته چمر او رو نون و ردینونه بوست ای یک چر یکی پا چمر زیده بی نگون شو خوصی دیگه او بازه همون شوی خونیه موزه همون شوی خونیه تا بای سقیوز بوسی چندشو همه ریشه نیت سرده تا سر زهده اگه خوصه بی چهفر بی در دوشیر بی اگه زیاد بی خاسته بی ای آوردن که میگویم بگیری که ولی جون کار ای دوسته ها یک لپوتی چی ای دوسته ما چیزی بینی چهتی شده روغه نیستیده نمسی دور نبیتری با شروع میده اونو همونم بخیر تشید بیا و هموم و بیشتر فرق میکنین دایی بده یا باشون میده ای دایی را تو دوباره با این حسیو صحبت کنم من راضیش میکنی؟ بای نسیو هم هی خدا خواستم هی راضی بو هم تا محمود هم بیایه محمود بهتر گوشی جبه شرایط سخت نارسی و نسیو اگه سهی طوری نیست قانون مقرراتش خیلی سخته ها تسخین نداره ایشا هم میگه ها اومدین هم در نوشگیرین نه و مرگز مشگیرین نخمش ناراتو بیرم که من بته به گفتین به من نگفتین یسیده هم خب تو بگوین خب نه خب ده گفتن داری آدم خب هم میگه ها نیگه خواستن یک تی وازگو بچردینه بگفتین این حرف رو بیده یا طوری یا اسمی خواستم او با او تا حتما این روی داری سیده و باقات بیار و نه بیار بنونی کن سبود چون راضی بود هر کاری بود صابرن اینگه هسته بودی حتی این بس ایسیم تبایی ساخته رو پسته که نخ ایزی نگه هامیده یم نیترم برمه هیمه های ماتا هم جته جدید نفر یک بادی خواستم نه تا دوار نه دواری جان داشت هم هی درسی خونه فقط سه دواری درسی کنه نیگی میره میشیم دای سرم تو خدا دای چرا دای چرا ما چرا
سر نه خیلی فضولی کرده یاریه ولا انا ريت جانب لا راجني بسيط وخفيه وبقتيو دوار زمان زون خیلی بیا ما گوین آدمی تنه من دایش اولی کارن صدا شکل اولی کارن دای نهایی ده هر چی به هم میر محبت چی داره نه برخ خدا یه چیزی سویتی دایش اولی صدا شکل یعنی که تراتی خدا میدونه های فنا برخ خدا انا قولت خدایی يخبر خبر بدوي سلام جيري سكري يا بيني بودي بيشتركوا برا اي داي هاي محمد رسول الله انا بيو مش يا خسته بخام لا باش اصلا چای نشفتین دوار پاچای تا مصرف من او بوشه نه نه نازنین اصلا درخ فوق بیدم رجاده میشه باش بیرسیده چای تا مصرف او من بوشه اونجا صدا رشو ها برام هم بوتا منه منی بزرگ کردره ولی ولی بغلم برو بسای بغل تاچی برم برو ای دای نیمه اردی به؟ ای ما یه دنیا مو یه اروش که نبی قشی آوردم قدشن کردردش دارم هات مشکل نه فرار کردش آوردم ایشا بنین ای تیزه چه میارچینو خوب دای و دلتونه ساری صدا نکنه نه رایت سی ببینه نه اینه هم دای اینه نهایی یه ماچ و نای ای تیزه ده سیتی نداره دوری اینه به ایساره دای نه اینه دونیتونه ما كفوت 30 دقيقة آدم دشو سنه ها رنگودی کن دوشو دشو متو شي فاطمة أواصل أبو فاطمة أواصل أكو الان گفت بیچه بجرش خواهی برم سلام نخسته چت میخوای 5 دقیقه بجرش ما رو یه باری ما بردیم خوب خودتی موردیم لیشه با سلیشه باری اگوی نشخش خوب دای انا عالیه بعضی من یکی زن زی و چشارت خورد تیزی خوام گی این سبدی چی هرچینی نیشم گدام سر نه بگی بیا یار بیوس خود رو برد گدام چند تا گدی هر کوچه زلیاته اومدی این سبد دیدم تو ثبت کالا یکی شام ورچینم هم مثل میگی بیش هم یه زینه کل یه زینه دانش بلمش هم یه مرد و موما هم میره خود ها یکی هم سلسان با تو بیشیم دگرم نخوب پتی برد هم دارمش هم خوشه نه بیا میتون خزراکی؟ اون گوششی اینه نسونی اون زرپان رو بوسره میچنده بگیرست کادا پاسی چی کنه آنچه دا زیرو یه هو بریزی نبید نه Muzaki bir yanda. Ama ya delebi smeye sonra. Ya delebi için vali bas bir şurada say bir açtım mesela şu tam. Amor ciramor tamor cili. Toprağımı delene bir atalım. Neyse lazım şu. Ombra bat taşlı bir de say. Ne kadar dilini mi aldı? Ha. Daha gerisi dilini de kalmadı. Tamam, metti bir cirom ya.
Listen. Huh? Listen. بس الهواء. صدای مصنوی شغل می‌فهمی تا بیادش کاملا نه بعد تا خیلی دوی مده الان بزرگم بالا یا نازی خیلی هم می‌فهمی خیلی اینه چی اون خره فقط هدش می‌فرز بیش صداشو بلندش می‌فرز نه زخم نه میتیله رو میزنی بیا در نه بده بیا کت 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 بخیر بیش قذاب رمزه اش کت هوا هوا چرا بنونه آره شکر بعدش همون تیار باید تا چکین تشتام کوچی قروسی کوچی گروسی بیا نفته کم خریده اونا کوچی قروسی دیگه اونا کوچی قروسی کوچی باروشو بجرم شو خیلی چه خونه آره شو هاوی نازنینن بازن نازنین کبرا ایتی که نیدم از هم یک سویانی کنی سرکیته از هم باید تویه نه چه دیشو ماوا نه کبرا و ناز نه چه دیشو یا نه چه بیا ها هیچ کدامش تو روزی دارم بگم آخه این همه دوری شما مثل میزان تو بینید بارون اومد و یادم داد دستور بیشتره ممکن هر دفعه دوری که میخواستیم بیشتر خاطرات در خوابا میردم نوری من ته دنیا قلبت گل آفه منطق زندگی میشکنی دروغی دارم بگم آخه این همه دوری رو با تو خوبه سرک تو بارون نمیاد شدی دل تنگ زیاد سن وقت دلم تو رو میخوام هی دوری دراز سخته سر قلب تو بی رحم فاصلمون بینه باش دست داری تشکر چرا پس افطار ساختی
Ay taxta dələn sənə نگون جوجه اینه چی کن آسندک بدش بگم باز کن نمی‌رسیم. بذار